شما خیلی دوست دارم. زنده باشید. شما خیلی دوست دارم. زنده باشید. بچه‌های عزیزم گوش کنید. اولا سرودتون خیلی عالی بود. هم شعرش خوب بود، هم آهنگش خوب بود، هم شما خوب اجرا کردید. جشن تکلیفتون رو به شما تبریک میگم. دختران عزیز، نوگلان عزیز من، با خدا دوست بشید. سعی کنید از همین آغاز نوجوانیتون با خداوند مهربان دوست بشید. دوستی با خدا چجوریه؟ وقتی نماز میخونید جوری نماز